طبیعت زیبایی که شبی آشفت چون من، که طبیعت زیبایی به تو تا رو کرد دلم، به تو تا خوی کرد دلم، نکنم رو بردگری که تو هستی هستی من، ز تو شور و مستی من، نکنم بر کس نظری به خدا رسوای تو هم، به خدا شیدای تو هم، ز چه رو مجنون نشوم، به خدا لیلای تو هم. من شور عشق و امیدم، من نور صبح سپیدم، من شادی بخش نویدم، من جانانم، با شور عشق حبیبم، با آن که گشت نصیبم، از این دل برد شکیبم، هم پیمانم، هم پیمانم، هم پیمانم.
ببینم به من بودی گفتی مرز جد آباد سر. آره صبح تا الان سر ما رو بردی. حق داری هرچی به من بگویی حق داری. آره های اگه از درد من خبر داشتی این حرف رو نمی زدی. ای پس به شیرین و کروش که رو تا گذاشتم بس ترشی مثل سرکه ای. آخه چه دردی گرفتی؟ عاشق شدم جونم عاشق. همه چی به قیافه تو میاد غیر عاشقی. باز من عاشق بشم یه چیزی. لا اله الا الله. آخه بگو ببینم مگه تو تخمه دو زرده میکنی که باز عاشق بشی و من نشم؟ حالا راستی عاشق شدی؟ بله با اجازه شما شدم. خب دیوونه این که ارزا نداره. چیزی که تو بغداد فرابونه معشوقه است. معشوقه جفت یه دیناره. یه دینار کجای کاری همو. مرز کنبول پا. چرا؟ خیال کرده این مثل تو عاشق شدم؟ تو عاشقی مجنون انگشت کوچکه شستی پام نمیشه تو. یواش پیادشو با هم بریم. اولا مجنون بچه سال بود ولی تو همسن شهر بغدادی. دوما ما از قبیله ثروتمندی بود و تو آدر وسط نداری. سوما من دو زق نبود. لا اله الا الله. بزنم تو دک و پوزش. پس میگی ما بمیریم پده سوخته؟ خب حالا بگو ببینم معشوقت چیه؟ کجاییه که ما تاله نهیدیم؟ خدا فقط یه دونه سونم همون خوشگله الهی هستم فداش بشه. همه الان؟ داغه حاضر شو. کدوم شیرینی؟ بانه که من سفارش کرده بودم. آه شیرینی شما تو پاتی داره پلوغ پلوغ میکنه. متشکرم آقا. راستی خونتون کجاست؟ همون جایی که سابق بودی؟ بله بزرچی سعاده. آه میدونستم در بغداد کیه که خونه شما رو ندونه؟ پیر و جوون خواهون شما. خدا خیلی ممنونم آقا. ندیمه رو خدا خدا لا اله الا الله. مرد همینه که تو رو کشته؟ آره. خب تو رو چیزی بهش نگفتی؟ آخی زبونی بعد مذهبم بند اومده بود. همون دهه که اشکلافم نکرده بود باش کلی اختلاف کردم. خرس گنده پشمک مشکی. گریه که چاره عاشقه نیست. نمیدونم والا پس بگی چیکار کنم تلیم جون. وقتت بلنده. چی؟ عاشقم شده؟ نه زنی که دوستش داری اسمش یاسمینه. زن احمد دیگه. ایدوم احمد. احمد ساروادار. احمد سارابرو. احمد بسری. احمد موسلی. نه اما احمدی که پارسال جلو دروازه بسره دارش زدم دیگه یادته؟ لا اله الا الله. پس بیوست. آره فقط اگه بتونی اون عاشق خودت بکنی کار تموم. سریختی پول خرجش کنم. آره دیگه تحفه واسش بفرستم. شیرینی سفارشی واسش بفرستم. چیکار کنم؟ میگم تو به جادوگران باید اعتقاد داری. نه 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 من از جادوگران میترسم. اسمشون رو نبر. بچه نشو. من میبرم پیش یه جادوگر. میگن یه مجنونی داره که دل سنگ و نرم میکنه. دل زنا رو چی؟ آسلیم جون رفیق قدیمی من یه دوایی میخوام که دل لیلی رو واسه این مجنون ننه مرده نرم بکنه. بپا کنار این شطوره با من لجت. هر دفعه به من لقد میگه پده سوخته دل این شطوره که میگی هر دفعه به من لقد میزنه. بریم یلا باشه باشه جادوگره پسر جایی نریا من الان برمیگردم. یوچی روچی علکوچی سلکی سلکی سلک سلکی ملکوچی ملک نکی جادوگره یوچی ملکوچی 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 ملکو
من اومدم برای رفیقم داروی عشق بگیرم. آره راست میگه، یه چیزی بده که پشت مردم بشه زادو جرد. از خیافت پیداست که در عشق شکست خوردی شیر نفروش. دختری که دوستش داری خیلی خوشگله شیر نفروش. آه عرض بزن. آره آره بگو. از کجا فهمید من شیر نفروشم؟ از هر زادو جریش ها. آره قربونه گیتای وزوزیت برم، من در عشق شکست خوردم، دستم به دومنت، یه مزونی بده بریزم تو شیرینیام که یاسمین عاشقم بشه. یا اومارا خلاص کن. آه میدونم چی کارش کنم، مزونی بهت میدم که میدم تو بادیم. آه مزونی بیارم که درست بشه. میدونم چی کارش کنم. ببینم کجا رفت تلی؟ رفت مزونو بیاره. راست بگوی نخونه پدر نامرد مزونو عوض بدلی بیاره عاشق خودش بشم تلی؟ نه ترس بابا، من خودم صد دفعه ازش داروی عشق گرفتم، خیالت هم باشه. ای پده سوخته، پس تو به پشگرمی این زادوگر عشق بازی میکنی؟ آره. ای نازم آقای من بیا بزنم، برست شیر نیام، اما کم کم برست که دیمونت بشه. پس مامان جو دل نصد درست. پس مامان جو قرمونی شیل شمایل دم. بیا یاله بده به من کیسه طلا رو، بده به من، یاله. اینم ان اومد، خدا حافظ زادوگر، الهی که پشت مردم بشه. آه خوشار شدی ها. حلیم جون انقدر من پیاده را نبه یه دیگه خیلی آفگان داره به صدا. آره باید همینجا باشه. باید یا فکر میکنی؟ فکر میکنم، یعنی باید دیگه همینجاست دیگه. آها آره درست. دل من حلیم مثل دقل باب داره صدا میکنه. دل من رو برمیدی. تا میبیری علیکم خانم خونه، حال شما چطوره؟ خوبین؟ سلامتین؟ ببخشین دا به بانوت بگو از دکون حسن قناد شیرینی سفارشی را آورد. بله سفارشیه، سفارشیه. بانوی من تو گرما به لا اله الا الله، کاش من کیسه کشش بودم. چه بی ادبی، خجالت بکش آقا. ببخشید نفهمید. خب بی زحمت ببرین تو خدمت خانم بگین نوش جون کن. خوشکله، این یه کاری بکن که بانوت اینو همش جون کنه. جوخی شاگرد بی تربیت دارین آقا. بله همین امروز بیرونش میکنم. این دیگه کی آدم قهر بود؟ ای بیتاریا فجولی ما خوب بذاری ببینم اومدن سر بینه یا نه بانو. اخ بس بذاره لحنت زلیم. خدایا چه تو آخه چرا گریه میکنی؟ مگه نشنفتی بانو تو گرما بر؟ دیوانه نشو. من بدبخ عاشق بیقرارم، مجنونم، دو تا کلاغ و سه تا آهو جمع دارم. به جای این خلبازی کاری بکن که دلشو به دست بیاری. آخه تو بگو چی کار کنم، ناسلامتی تو رفیق منی، رفیق قدیمی منی، بگو چی کار بکنم. شب که شد میری سراغشو واسش ساز میزنی و نم نمک میخونی. اگه دیدی رونشون داد بدون که کار تمام تمامه دیگه. میخونم به در آمورزی تا بیادی حب بشه دو هوا تاریک بشه حسن قنداد جون از فلقومه جومده بیرون. بنده خدا. سلام خانوم من. تو همون شگفت قناد بی تربیت هستی ها؟ نه خیر قربونی شکل ماهت برم، من خود شکرپاره هستم. ببینم خانوم دست پخت منو نوشی جون کرد؟ یک کمی خور. طوری ماریش نشد؟ طوریش؟ یعنی چی جوری بگم؟ یهو نگفت من یه جورایی میشم، من یکی رو میخوام تو خواب حسن حسن نمیکرد؟ چرا؟ آخ لا اله الا الله، قربون لبای گرمت برم. خب دیگه آخ برو گم شو خانم، گفت زشترو بیریخترو احمقتر از حسن قناد، مردی تو بغداد وجود نداره.
شدم تا به سر کوی تو آشنا شدم، بس که من از حس تو غصه میخورم، لاغر و نازک چه با دل هوا شدم، یا از سر وفا به سویم نگه بکن، ز بالای پنجره نگه سوی ره بکن. هر دم از این پنجره من نگه کنم، از سر بانی نگه توی ره کنم، بینم از ای عاشق دین چاک من، منتظری تا که روز وقت سیه کنم، برو عاشقی مکن که بی پول و مفلسی، از این آه و ناله به جایی نمیرسی. ای به فضای آن قامت دلجویت، گر تو زنی سنگم کی روم از کویت، ای که ز پررویی شهره آفاقی، بین نظر بازان درد جهان تاقی، چاره تو را چرا سنگ و زر کند، عشق من بود که خاکت به سر کند. تو بیا که از کوی تو دل نگی میرم، برو که زدی در رخ تو سیرم، نروم از این در که تو مهربانم، بیقرار من هستی و من ندانم. توی آینه خودت را چو بنگری، دانی آن زمان که از بد تو بدتری. حسن قناد معروف هستی؟ همون حسن قناد معروفی که منتظر یه جفت ماچه شما. حرف زدن تو هم مثل شیرینیات شیرینه. راستی؟ لبای یاقوتی تو هم شکر پنیر از خوشگلی جون. تو چقدر حریص هستی حسن. قربونی حسن گفتنت برم من، هیکلت نشونم بده، بذار پاک شل و پلت بشم. چی گری؟ بیا. لا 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 لا. خوب شو. به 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 به. باغ داوود چه رحمت به اون شیری که تو رو بزرگ کرد انداخت جلوی حسن قناد. آی بغدادی ها بیاین تموش ها بیمتی بگم دلبر من. مثلا بگو امشب در بغداد دو تا ماه طولو کرده. این حرفا زیادیه، بغداد یه ماه دارد اونم تویی. ولی این ماه فعلا غروب میکنه، شب بخیر. کجا؟ بی شب بخیر. عزیز دلم تشریف داشته باشی. حقیقتش اینه که تا الان از دیدن قیافه تو دلم به هم میخورد، اما حالا به تو تمایل پیدا کردم حسن. قربون اون تمایلت برم. پس حالا دیگه مال حسن قناد هستی؟ نه الهی حسن قناد تدایی اون قد و بلند بشه به اون حریزت بگوی در واکونه. کاش میتونستم حسن. چرا نمیتونی؟ از چی میترسه؟ آخه من تنها نیستم. ننه بابات پیشتن؟ نه همون کسی که خودت برسه. خلید
کردی؟ پدر سوخ نمی پایی؟ سلام رفیق عزیزم سوخ بگونه پدرت بیاد عزلی خدای آدم به چی اعتماد کنه؟ پدر سوخ بیا پایی؟ بیا پایین دارم کباب میتم بیا پایین مردی که به دست سوخته برو گم شو چی چی رو برد دادو فریاد نکن دمیگم بیا پایی؟ آمه من آبرو دارم آبرو داری اون مردی سیری خورم تو اون بالا خونه را دادی سوخ بگونه پدرت دادو گرد با اون قولت بیاد عوض این که عاشق منه بلند بالا بشه داشق اون نره قول شد جلل قاره قطعا قنا تو بد ترکیبی هیچ که عاشق تو نمیشه تو به سلا کنید زیر آسمان این سرزمین ما لرز افکند به هر سو تنین ما جعفر یا خلیفه هنوز شب به پایان نرسیده و ما در کوچه های شهر سرگردان شما هم میشنوید سر و صدای عجیبی است جعفر از این بالاخانه روشنایی به چشم می‌کنه. بیایید تا دیر نشده از این شب لعنتی استفاده ببریم. قربان سحر نزدیک و شما هنوز استراحت نفر بودین. گمان می‌کنم مجالی برای تفریح نباشه. آه جعفر. تو به اندازه یک دکاندار احتیاط می‌کنی. ساد؟ یا خلیفه. اهل این منزل را صدا کن ببین ما را به داخل راه می‌دهند یا خیر. آی مردم نجیب. برای خاطر خدا به ما چند نفر غریب که معوایی نداریم تا صبح پناهگاهی بدیم شما کی هستید؟ ما چهار نفر بازرگانیم که هم اکنون از بصره وارد بغداد شدیم چون نابلدیم راهو گم کردیم برای استراحت به ما جایی بدیم گوش کنید چون شما اهل بغداد نیستید ممکنه سردسته ما شما رو بپذیره پس چون ما اهل بصره هستیم و غریبیم قطعا اجازه خواهید داد که داخل بشویم وقتی داخل این خانه شدید باید در اختیار ما باشید اگه باعث ناراحتی ما شوید سزای شما مرگه پیشنهاد جالبیه اینطور نیست؟ پیشنهاد تو را میپذیریم میزبان عزیز ما را راهنمایی کن تا داخل بشویم به سمت چپ بپیچید تا شما را راهنمایی کنم یا خلیفه مثل اینکه خطری ما را تهدید میکنه خطر؟ تو خوب میدانی که من از خطر حراسی ندارم جا برویم برادران دلاوران به خاطر نجات یاری به جان گذشتم که فردا به یاری شما دلیران روم به جنگ اهرمن منو معذور بدار حضرت خلیفه امشب دیگه حوصله ندارم با شما شب زنده داری کنم ممکنه که راه رو عوضی رفته باشه مردان من اونو پیدا خواهند کرد شما آسوده باشید های رفقا برید ببینید برای رفیق چهارم این بازرگانان محترم چه اتفاقی افتاده جعفر اینطور به نظر میرسد که امشب با جادوگر قهاری سر کار پیدا کردیم حرفای تازهی میشنوم سرور من به نظر میرسه که نقشه‌ای در کار باشه بهتره که تا پایان کار همون بازرگانان بصره‌ای باقی بمونیم خب بازرگان عزیز ممکنه به من بگید چرا جامعه سیاه به تن دارید آیا عزادارید یا شعار خانوادگی تو هم سبحان الله میزبان عزیز شعار خانوادگی خلیفه عباسی جامعه سیاه است
ما بازرگانان ساده‌ای بیش نیستیم. عجیبه، حرکات و رفتار تو مرا نه خیال باطلی کردم. چش دخنی به حضرت خلیفه وارد نکنم. ساکت باش. به گفته های پیشوای گدایان و خداوند بغداد گوش کنید. پیشوای گدایان؟ خداوند بغداد؟ اجازه بدید با خنجر. دوستان و پیروان من، اون شب موعود فرا رسیده است. اون چرا که من به شما وعده داده بودم در انتظار شماست. گرسنگی، تشنگی و دربدری ما امشب با فتح بغداد تمام خواهد شد. مقصود از فتح بغداد که میگوید چیست جعفر؟ حتما مستی شراب او را گرفته است. به شما مژده میدم که تا چند لحظه دیگه اون خوک‌های وحشی با تیغ‌های آبدیده ما به درک واصل خواهند شد. جعفر، مثل این که شوخی در کار نیست. و اما درباره خلیفه بغداد را میگیرم و آن مجسمه فسق و فجور را زنده در تابوت گذاشته و در حالی که خیره به من مینگرد در تابوت را میخکوب خواهم کرد. هرچرا که به دست بیاورم از قصر و جواهر و فرش و کنیز به شما میبخشم، به جز یک نفر که به خاطرش جانم و فدا میکنم. او محبوبم پروانه است که از زندان خلیفه آزادش خواهم کرد و در کنار من بر تخت خلیفه تکه خواهد زد و شما دوستان من با فریادهای بلند خواهید گفت جعفر، این کلمات حتی به شوخی هم کلمات نامطلوبی است. چون دیر وقت است اجازه بدهید مرخص شویم. مرخص؟ شنیدید؟ اگر از اینجا یک راست به سراغ خلیفه رفتید، اون وقت منو کی از دست انبوه لشکر خونخوارش نجات میده؟ ما مردان شرافتمندی هستیم و به تو شرافتمندانه قول میدهیم. آه، از قول و شرافت حرف نزن. اگر شما هم مثل ما گدا و بی سر و پا بودین، میشد به قولتون اعتماد کرد. اما به قول خودتون چون مردمان شرافتمندی هستید، همین شرافت شما رو به قصر خلافت میبره و همین شرافت شما رو وادار میکنه برای نزدیک شدن به خلیفه قولتون رو از یاد ببرید. باز از میزبانمان خواهش میکنم اگر اجازه دهید به دنبال کارمان برویم. بازرگانان عزیز، اول به من بگید ببینم خانه های شما در بست خیلی عالی است. البته خانه های محقری هم نیستن. اتاقها و تالارهای شما بزرگ و پر از فرش و اساسی است؟ به قدر حاجت اساسی هم داریم. بدون شک اتاقها از فرش پوشیده است و فرش های پارسی هم دارید. بله داریم. منظور از این سوالات چیست؟ لابد شنیدید که فرش لطیف کف پا را نازک می کند. کسانی که پای لطیف دارند نباید از جاده ملایمت خارج شوند و گستاخی کنند. اگر جرأت داری حرفت را یک بار دیگر تکرار کن. ای سیاه منفور، اگر یک بار دیگر حرکت ناشایستی از تو ببینم دستور میدهم از پا آویزانت کنند تا جان از لای ناخن‌هایت در برود. رفیق، اینها را در کوچه لا لا لا. مگه من با تو شوخی دارم؟ چه خبرت است؟ اینجا چه خبرت؟ معرکه گرفته؟ سلام علیکم، حال شما چطوره؟ سلامتی؟ نگاه کن سر قصر تو پوره سیزا چی چیت دراز و کوتاه بغل هم وای شده. ببخشیدم آقای سراکلوف. حالت مامانی؟ ماشاءالله نگاه کن در سینه رو باز کن. چه میگویی مرد؟ هیچی، بده زوده. این هم رفیق شما. این جانور رفیق ما نیست، بیاندازیدش بیرون. لا اله الا الله، جونور زد آبادتت. پدر آمرزیده تهیزم تری من به تو فروختم. از هم من تو رو میشناسم چه با من اینجوری صحبت میکنی؟ اجازه بده چون را ادب کنم. ساکت باش مسعود، ما بازرگان هستیم و اهل معامله. میزبان عزیز، این رفیق ما نیست. ما با اشخاص بی سر و پایی مثل او آشنایی نداریم. بازرگانان عزیز، امیدوارم از حدود خود تجاوز نکنید. شما به محفل بی سر و پاها آمده اید و ناچار از آشنایی با آنها هستید. این مرد هر که هست بر ما وارد شده و مقدمش مبارک است. خوش آمدی مرد. قربونی قد و قامتت برم، به تو مگن آدم حسابی. خب آدم حسابی اینجا کجاست؟ شما کی هستین؟ دکون وایت اینجا؟ چرا قد شلوغ پلوغ کرده؟ اینها گدایان بغداد هستند. گدای بغداد؟
این گداها مرتب تو بازار ما رو تیغ میزنن. ای بده سوختا تو ببینی. خب کیاسی؟ منم حسن قنادم. بله ای بده سوخته. ببینم تو مرض داری گداها رو دور خودت جمع کرده؟ نفهمیدم گداهای بغداد هم چهار پنجتا؟ صدها تن از اینها در کوچه های بغداد مترصدند تا قصر خلیفه را محاصره کنند و بغداد را با خاک یکسان کنند. لا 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 چه کارهایی میخوام بکنن اونم با این هفت هشت گدا. شما یا حشیش کشیده یا کلت با قرمه سبزی میده. حالا قصر خلیفه و بغداد هیچی، اما دکون من چطور میشه؟ شیرینی و شکرپنیر و راحت الحلقومام و مسقطیام و ترازو و پاتیل ماتیلم و طلب و بدهیان چطور میشه؟ از خریشهتون میپاییم و هم پیاده را بریم. آسوده باش، من امشب جامم را از خون خلیفه پرخواهم کرد. خون خلیفه؟ لا اله الا الله، مگه خون خلیفه ها منارش؟ ای چرا اینقدر بند و گنده حرف میزنی مرد؟ مگه یکی دازاده زیادتری عمو؟ وقتی خلیفه مست غرور باشد مردی مثل من باید از این حرف ها بزند. از زن مورد نظرت که تو را به خون خلیفه تشنه کرده است حرف بزن. بسیار خوب، خواهم گفت. خوب، حالا که ما در دست تو اسیر هستیم چه ضرر دارد که سرگذشت خودت را برای ما بگویی؟ نام من رفی و از کوهستانهای شرق یعنی سرزمین آزاد مردان پارس آمدم. هزاران سال است که پدران من با آزادگی و افتخار از مرزها و سرحدات پارس حراست کردند. شجاعت و مهمان نوازی مردم ما شهره آفاق است. من در میان چنین مردمی پرورش یافتم. در آنجا نامزدی داشتم به نام پروانه. پروانه، من پروانه را از جانم بیشتر دوست داشتم. پروانه رفی، چند روز کجا بودی؟ رفته بودم شکار. پروانه او، چرا منو با خودت نمیبری؟ من میخوام همه جا با تو باشم. پروانه، تو نمیتونی همه جا دنبال من باشی. پاهای ظریف تو طاقت راه‌های کوهستانی رو نداره. تو همش فکر تفریح و شکار خودت هستی. پس من کی؟ تو قشنگترین غزالی هستی که تا حالا شکار کردم. خودت میدونی که چقدر دوست دارم. وقتی عروسی کردیم اون وقت. اون وقت چی؟ تو همش میگی عروسی. من تو کی باید منتظرت باشم؟ همین روزا خودم بغلت میکنم و میبرم تو چادر. مال من هست غزالی باشی. ایشان و دوستان قبیله به این آرزو بودند تا در مراسم عروسی ما پای کوبی کنند. ناگاه صاعقه ای از قهر طبیعت به خاک خاست. برد فروشان ناجوان مردانه به قبیله ما حمله کردند و پروانه ام را به اسارت بردند. از آن پس به دنبال پروانه اسیرم آباده ها، ویرانه ها، دامن دشت و صحرا و پیکر سخت کوهستان ها را به زیر سم اسب تیز رو سپردم و به هر سوی برای یافتنش مرکب تاختم. سرانجام عشق گم شده ام را به بغداد یافتم. برد فروشان پرنده زیبای مرا به قفسی طلایین افکنده بودند. او محکوم بود تا در آن تنگنای قفس هر روز به عشق ناهنجار عقاب فرتوتی پاسخ گوید. و آن خلیفه مقتدر بغداد بود. پرنده زیبا و کوچک من در چنگال شاهین تیز چنگی گرفتار شده بود. از آن پس برای انتقام نقشه ها کشیدم و برای نجات محبوبم از عقاب پیری که او را بی‌رحمانه به من غار گرفته انتقام بگیرم. و حالا به همین دلیل است که میخواهم خلیفه را زنده در تابوت گذاشته و در حالی که خیره به من مینگرد در تابوت را میخوب کنم. تو به خاطر یک وس بی اساس میخواهی سعادت رایای خلیفه را به هم بریزی؟ میخواهی شیرازه یک امپراتوری بزرگ را از هم پاره کنی؟ سایر دوستان شجاع ما مشغول مبارزه هستند. ما اکنون فرصتی نداریم. از حضرت خلیفه خبری نشد. حساب، چه اتفاقی ممکن افتاده باشه؟ حضرت خلیفه هر جا باشن به سلامت هستن، نگران نباش. هرگز تا امشب حضرت خلیفه در مراجعت به قصر اینقدر تأخیر نداشته. صلاح میدونید یه سری به بازارچه سعادت بزنیم؟ بد فکری نیست. ما به بازارچه سعادت میدیم. کسی حق دخول و خروج از قصر رو نداره. بتاعت. کاملا مراقب باشی. هی بیا اینجا.
اینجا سوراخ سنبه دارد؟ مثال سرتون هنموم ملا باقره؟ اینجا که راه ندارد خراب شد چلا اون پایین چطور؟ حتما یادشون رفته است واسه اینجا در بذارن بر پدرت نهلت رئیسه یه ده ها اینجا کجاست من گیر انداختی؟ اگه دستم بهت برسه؟ با وضع بدی روبرو هستیم حضرت خلیفه حضرت خلیفه رو باش ما هیچ وقت نخواهیم توانست از این اتاقهای تو در تو و خراب و وحشتناک خلاص بشویم چه باید کرد جعفر؟ لا اله الا الله تو این هیرو بیر ببین ستا و هم دیگه نون قرض میدن مرد تو این وقتی شب حضرت خلیفه کدومه؟ بگیریم بخوابید یاروی چیزی گفت و رفت میخواست شما رو به ترسونه بغداد کدومه؟ الان نشسته در پاتیل من داره راحت الحلقوما رو کوب میکنه جعفر؟ یا خلیفه گویا ما برای ابد در اینجا محبوس هستیم یا خلیفه راه چاره در این است که فریاد بزنیم چطور فریاد بزنیم؟ اینجا کسی نیست که به فریاد ما برسه چرا بابا این کعکایی که دارن منو میخورن این اتاق از سطح کوچه بسیار بالاست اطمینان دارم هیچ کس صدای ما را نخواهد شد استغفرالله چقدر شما ور میزنین بگیرین کفه مرگتون رو بذارین خوابم میاد پس چه باید کرد جعفر؟ باید جعفر اینجا در بند بمانیم تا بغداد خاکستر بشود؟ با خنجر باید راهی به بیرون باز کرد احسنت آفرین بر تو جعفر مسرور؟ یا امین من این کار را انجام خواهم داد لا اله الا الله دیوونه هاش را نمیزنیم مردم بخوابن اگر خلیفه اجازه دهند سرش را قطع خواهم کرد برو سیای برزنگی ده برو زاغ لخته ده برو ده برو مثل من خلیفه قلابی بگو این شاب مادر و غلاف کند من زهل ترک میشم مگر تو نمیخواهی از این زندان وحشتناک خلاص بشم نه خیر چون که دکان شیرینی فروشی ما اکنون خاکستر شده است یا خلیفه دکون نونوایی چرا بی خودی یارو میخواد دیفال مردم سولاخ کنه دامو؟ برای رهایی از این زندان راهی لازمه بالاخره باید فکری کرد یه خلیفه سنگکی و یه شاطر الکی و وردستش میخوان یه دیفارو سوراخ کنن و نمیتونن برو فکر نون کن که خربوزه آبست قربتی سولاخ میخواین؟ شما ها سولاخ میخواین بفرمین این سولاخ حلالزاده ها میبینن اینجام که فقط من حلال زادم از این سوراخ که نمیشود به خارج نفوذ کرد مرد آفرین بون کله بوکت خمیرگیر تو از این سولاخ بیرون نمیرد اما یه نامه که بیرون میرد شیر فهم شده؟ نامه؟ بر اومده یا هنوز فتیری؟ فکر بسیار خوبیست مولای من آمین زعفر وردست اگه یه چیزی بینویسیم که ما اینجا گیر افتادیم و از سولاخ بندازیم تو کوچه دیگه کار تمومه وقتی ما رو نجات میدن که میبینیم بغداد خاکستر شده دکون منم سوخته از این قناد هنوز اینجا نشسته آفیست جعفر مولای من فوراً نامه‌ای بنویس تا پیش از آن که آن مرد لعنتی به بغداد هجوم کند خونش را بریزی اطاعت می‌شوم خابیدی؟ با تو هم خابیدی؟ بیدار شو یه رونه چطور با صدا برده پاش بخور خابیدی؟ خوابم از گشتگی که خوابش میبرده چی بود طبقه ببینم این چی چیه بذار بازش کنم ببینم این چیه ای خدا از آسمون با تمون نامه پره نامه بده من بخونم ببینم بده من بخونم بیم بابا من میخونم با دست دیگه بخون هر کس خلیفه و قصر او را بخون بده من بابا من داشتم میخوندم چون دیگه میخون هر کس خلیفه و قصر او را در مخومه باشه نجات دهد حکران موسل خواهد شد حکران موسل؟ آره چی بلغور میکنی بینبا؟ بابا جون اینجا نوشته زود دستلای من تعظیم کن من حکران موسلم خیلی
چرا میگی؟ مگه دیوونه شدی؟ بابا اینها مور خلیفه است. کو مور خلیفه؟ مگه تو مور خلیفه رو میشناسی؟ فقط یادم اینجاها از حضرت خلیفه جدا شد. اینجا این که نشونی نشد. اگه حضرت خلیفه رو پیدا نکنیم بد آباد. اگه پیدا کنیم خوشا به حال ما. میخوای با شمشیر جانیمت کنم؟ قربانت گردم، مگه پوست خرکنی؟ بچه مردم میخواد حضرت خلیفه رو نجات بده عزیز دل. بله، اینم نامه مرشده خلیفه. بله. از اون بالا افتاد پایین. بده من ببینم. من امیر موسیلم دوام نکن. هرکس خلیفه و قصر او را نجات دهد؟ خدای من چشمم کور باد. حضرت خلیفه در بند و اوباش در فکر تصرف قصر. فورا نگهبان را خبر کنید. اطاعت خدا. بابا از حول حلیم نیفتین تو دیگ دارون ملو باقی کم بزاری کرد. قرام و سلام علیکم. سلام دستی مارو. سلام سلام علیکم. حالی دوره زفری پله لقه. آخ بر پدر نالت خلیفه بایی خوزش کنده زفر. را اله گم شد. هم چقدر برخیاری ما میاریم و حالی بزاره بینجا آخر شدیم و حالی شد. سلام علیکم. ببینم جعفه ساکت. سلام علیکم. شورشیان را دستگیر کردند. امیدوارم غیر از این نباشد مولای من. نگهبانان کاخ در چاله همه مانند سیارات به دور خورشید. انگاری خلیفه علیکی راست سشیده رو مد. رفیق نیمه راه کجا رفته بودی؟ گناهکارم حضرت خلیفه. هی گناهکار حضرت خلیفه. خدای سلیم اونجا رو نگاه کن. حضرت خلیفه ای با اونم مثل این که حسن قناده. رفیق قدیمی من حسن اینجا چی کار میکنم؟ بحمدالله که نجات یافتی. الحمدلله شکری خدا. آفرین حسن بیا جلو. جلو بیا. بله خلیم قربونی عرقچینت برم. دیگه از حیبتت میترسم تا بمیری. بالاخره ما را شناختی؟ بله راستش من از اون تخم چشهاتون فهمیدم که شما حضرت خلیفه هستین. اما اونجا صلاح نبود برو خودم بیارم. آفرین بر هوش تو. مرمد یا خب مرد گمنام. بله تو را به خاطر خدمتی که به ما کردی و جان ما و همراهانمان را از خطری بزرگ نجات بخشیدی به ملازمت شخص خود انتخاب میکنیم. سایتون گم نشد الهی. چه زودتر به این قناد ساده دل بیاموزید. فهمیدی؟ اطاعت یا خلیفه. بله فهمید. مرمت جان خدا از پدری همتون نفونه. سایتون گم نشد. زنده مرمت جان. دلو راست میشن. شیرین فروش به تشریفات بارگاه حضرت خلیفه عادت خواهید. خود چرا سلاتو خلاف میکنیم هستی که حسن عزیزم. ای پده سوخته ی حق باز تتو شد. حالا ما دیگه عزیز شدیم. تو عزیز بودی حسن جونم. چاخان بی چاخان. حالا که به جای رسیدیم همه قربون صدقمون میرن. پده سوخته کنیز تو میبرم تو قصر خلیفه و جیگر تو کباب میکنم. کنیزت از تو با معرفت تره آیساق.
کنیز این پده سوخته باید ندیم مخصوص من بشه. کار ساده ای هستن، اونا حتما به قصد میبریم. ناراحت نباش. آباری کلی آقا ساخت برو بریم. تو لایق همون سلیم نامردی. ما خلیفه رو نجات دادیم، یکی دیگه ملازم خلیفه شو. یواش یواش برو بخدا یواش، آخه ما قلقلکی هستیم. قلی ملاحظه همونو بکنیم بابا، دارن ملمولن میشیم. آلوه هزار الله خیلی کلتر خشنگ یخونن بکنم دلم زهر سبن نوشه جان حلمت میشیم نمیشه نصف کار سرطن ما رو بشونیم بذاریم بیان بیرون. آخه دوغی شدم بابا تو قربان این شیر اولاقه. شیر اولاق جونه من؟ لا اله الا الله. من یه عمر است که دارم دنبال شیر اولاق میگردم، چون میگن شور آدم رو زیاد میکنه. آخه میدونی من با شیر اولاق بزرگ شدم، شیر خونوادگی ما. عذب شیر خوشمزه‌ای. یه خونه میام بخوری شما؟ قربان این شیر خوراکی نیست، میل نفرم. با این شیر باید بدن شما رو شست که مثل گل با تراوت بشه. مثل گل؟ نه نه هی فهمید نخورم نفهمیدم این که آبش زیادتر از شیرشه. فهمیدم ناغلاها دوغ ریخته تو حوض و با خلیفه شیر حساب میکنید. همه کاراتون همینطوریه؟ دست خوش کنم آبه خلیفه هم گرد. بفرمید سلام بر ندیم خلیفه. سلام بر ضعیفه عفیفه لطیفه. من زرین کمر کنیز مخصوص ندیم حضرت خلیفه. قربونی کمره دارم خوشون مدیم میشنازمت. خودم به اسحاق گفتم بیارتن اینجا. پدت سوخته، میخوام دل اون بانوی بی معرفت رو بسوزونم که دیگه دل منو نسوزونه. اجازه میفرمایید برم اتاق مخصوص شما رو آماده بکنم؟ برو برو قربونت برم، هر کاری میخوای بکن. برو قصد منو آماده کن، برو خودتم آماده کن. قربان خلیفه در مجلس طرب هستم و شما رو احضار کردم. منتظر منه؟ ایدهادی بیدار. زود باشین زود باشین. پدت سوخته ها لباسای منو بیارین زود باشین. این تعد و قارم ببرین سر بازار، لیوانی بفروشین، پولش هم بیارین بریم به خودم. زود باشین پرده رو بکشین مالا. بفرمید نامحرم نباشه. یا تو بیا سویم تا با عشق چشمم همه رخشویم. روزی با من گفتی سخنی از دل، بشنو اکنون از دل که چه میگویم. خیال وصلت شب ها بس گریه کردم، که تو رفتی ماندم تنها بس گریه کردم. تو زشت که چون بارانم پروانه کردی، منم از هجرت بی پروا بس گریه کردم. من هم چون چشمت نرگس ندیدم، شهد و شکر از لبت چشیدم. چون سر به بوتان قامت تو داری، چون لاله بر دل آتش گذاری. بیکن بازا ببرم پایت میبوسم، که شبیه سنگین دل تاج سرم.
ادب غیبتی داره. الحق که خلیفه جعفر سردسته گدایان در چه حال است؟ در انتظار حکم حضرت خلیفه فردا در دیوان عالی محاکمه خواهد شد. خسته شده ایم. حسن کجاست؟ او را نمی بینم. اینجا قربون اون چشمای مبارکتون برم. غلط کردم حضرت خلیفه ای را سپسکید. من خیال کردم هنو تو زندون نیست گدا. حسن خاطر خدمتی که تو به ما کردی هدایای کوچکی برایت فرستادم. دست ما درد نکنه. شرط این که قدرش را بدانی. چاکرتون قدر یه حب شکر پنیر رو میدونه، چه برسد به هدیه حضرت خلیفه که به من عطا کردن. مرد بزدگوی خوشقلب، میتوانی بروی و به کارهای مخصوصت رسیدگی کنی. بعد از این تو ندیم و مشاور مخصوص ما هستی. دست شما درد نکنه تصدق کمالت. مخلص شما هستیم. در ضمن میخواستم بگو هم یه جلاد کار کشتن به ما بدن که دستگاهمون کم و کسری نداشته باشه. بله حساب یا امیر هر که میخواهد برای او آماده کن. اما به خاطر داشته باش که در خلوت من و تو دوست هستیم، ولی در مواقع رسمی من خلیفه هارون الرشید هستم. متن قنادم خود درسم هم خوب خوب بلدم. قربونت برم الهی. قربون دست پنجولت برم. مرمت جون جاد خداحافظ شما خلیفه. خلیفه مرمت جاد سایتون کم نشه. سلامت هست مادر متن قنادی لا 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 چه احترامون بزن. بله اینجا کجا سر بینه همومه سلام علیکم مرمان شما زیاد. یا الله حرکت نکنیم برکتش میره تو رو خدا. خجالت هم ندینا. خیلی رفاقت من دیده باشید. خدا رحمت کنه پدر تریچه گدا. اگه اون نبود که من به یه همچیدم و دستگاهی نمیرسیدم. مقدم ندیم و مشاور حضرت خلیفه مبارک با اختیار داری نمیگی مبارک قلوم شما. از جان و دل مطیع فرمانم سرور من. تا این شما کم نکرد. اجازه بده تا خودم رو قربانی کنم. لا اله الا الله. یا کدوم اسم بابا؟ من اتن قنادم. چاپلوسی و چاخانبازی و دل و سل شدن و این حرفا قدقن. گوشی من از این حرفا پس. بس کلوم نامه شد تموم. آی پیلپیل که نسوست دو جیکاره ای قلوم بته ای میبینم حالت خوبه. اخلاق تو خوب کن زلادت کنم. آی تو بودو برو به اتاق بگو بیاد اینجا معاون خلیفه احضارت کرده. بگو آب دست تتس بخور بینجا پتس سوخته بودو. سر بر من ادهی از مردم قصد زیارت شما را دارم. چه دستور میفرمایی قربان؟ چی میفرما؟ قصد زیارت منو دارن؟ مگه من امامزاده ام؟ بگو تعطیل کردم. عجب ابن الوقت های هستم بابا. مبادا قربتی ها رو اینجا را بده یا ندیم و مشاور حضرت خلیفه به سلامت. قربونت برم آقا اتاق چه خوب کرده اومده. من داشتم از ندونم کاری چی چیز چیزه میگرفت هم تو میمیری. چه میدونه تا بهت بگوم از ایزی یه داشته خبر تو زندون داره آب کنک میخوره.
از دخول ما چه خبر؟ همینطور ولش کردیم و اومدیم. بخواستم ببینم فاتیل ماشین ما هنو وسط بازاره؟ مواظب باش که تو ندیم حضرت خلیفه هست. حتما قناد و بازار بغداد رو فراموش کن. آه که این طوره تاقا. خیلی خوب تو میتونی بری گای بیا پیش ماها. تو از خود ما یه تاق. تو چه شمایی؟ ما نوکرهای خودمونو خیلی دوست داریم. مرمت ما کم نده سلامت بشه حال شد دارد آقا چرا همچی میشم من به طور دلده دکتر میشم من میگم حتما گرمین کرده تمام این دریانا رو دارم خواب ببینم نظر شما چیست باشی؟ ندیم خلیفه به سلامت باش همه چیز به فرمان و دلخواه تو خودی منم به فرمونتم نمکی پدت سوخته ما که خودمونو نمیتونیم با شماها بگیریم نمیشه شما خودتونو با ما قاطباتی کنی؟ جلاد ندیم حضرت خلیفه آماده خدمتم قربان بلی لا اله الا این انار شوخی تو جلادی هستی که من از دوست خودم حضرت خلیفه خواستم؟ ببینم تو شعبه اون جلاد گنده هستی؟ بسیار خوب زلاد موازه باش تا فرمون دادم و صداد زدم گردن طرف رو قطع کنی به فرمان حاضرم آفرین از آفرین زلاد مولای من گردن این پده سوخته رو قطع کن چه کسی سر بر من بیشی بابا شوخی کردم میخواستم ببینم تو زلاد تم مرد حلاجی مراقب وایی تو دارم از ریخت دهشت بکنم بد کرکیم سر بر من اجازه میدهید هدایایی که برای شما فرستاده شده باز کنید نازنی کنم تو اختیار داری هر در بچه ای رو باز کنی برو ببین چی باشی من فرشت رو جانی باوزش کن بفرمایی سرور من دارم میفرمام بفری من بح اینجا دیگه کجا لا اینجا کجا خوشکله بیسیم همم اینجا هم جز بیدم رسکای منه هله قربان لا هر چند قدادی نونت تو رو غلط به دست ببین که دایی اومدی ها ببینم خوشکله این مال منه؟ بله این قالی هم مال منه؟ بله تو هم مال منی؟ بله جو قربون اون بله گفتنت برم این قالی نرمیه قربانت کردم اینجا اتاق خلوت شما اتاقی خلوت منه پس اتاق شلوغ هم چه جور جاییت کلاف تر در بان شدم من ببینم خدا رحمتت کنه رئیس گداها کنیز من زود اینجا رو خلوت کن بود و برو تو سر درا اطاعت قربانت زود باش میخوام ببینم رفیق من چی برام فرستاده به چش برو اینجا پیدا نشد آب باری کلا لا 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 حسنی راقه این یکی نه برم تو راقه این یکی لا خودم هم چی چیز ایده گرفتم از این شروع کنم دردی به گور پدرت کنیزه تو رو کردم این تو صندوق کار میکنی زیفه خب اومدم تو رو ببینم حسن جونم به گور پدرت خندیدی که اومدی منو ببینی حسن تو کی هستی؟ من هدیه حضرت خلیفه هستم حرفت سوخته میخوای باش؟ من همون یاسمینم دیگه خب میشناسمت میشناسمت چه بزرگواری هستی تو همونی که با سلیم نالوتی بی همه چی رو هم ریختی و جیگر من آتش زدی من تقصیری نداشتم اون خودشو حسن قناد معرفی کرد غلط کرد در تمام بغداد یه حسن قناد اسمونم منم که حالا مشاور و ندیم جونجونی خلیفه هستم در تمام بغدادم یه یاسم این هست که اونم من هستم برو پده سوخته من فاتیل راحت الحلقوم و تشتکش در پنیر رو تو خون قنادی رو با عشق تو یه جا انداختم دور حسنجونم زهری ما رو حسنجونم حسنجون ببین زنی به خوشگلی من در تمام بغداد پیدا نمیشه نگاه کن ببین چه اندام زیبایی دارم بله حیف این اندام که از خاک بیرونه تو از سردی مثل یخی تو هم در پده سوختگی مثل گل آتیشی حالا فهمیدی؟ حالا میفهمم که تو مرد عشق بازی نیستی
من مردی اشبازی نیستم؟ به من توهین میکنی؟ آهای زلاد من بیا. دیگه از این کارا نمی کنم. خودت منو بکش حسن جون. بدش به من ساتور و مرسی سیبیل کلوب. خودم گردنش میزنم برو بیرون. حسن رو نشنم. خدایا من که تا حالا آدم کش نبودم. آخه چطوری سرت رو ببرم؟ لا اله الا الله. چطوری بکشمه؟ منو بکش عزیزم. نه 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 یا هاست همین جونم. من بی بطه چه زوری زرعت میکنم بطه یه تو رو بکنم. الهی حسن قنات تدای قد و بلا چه الهی پیش معیت بشم. یا هاست همینه من آخ جونم. حسن بخش من جرعت نمی کردم از این تو بیام بیرون. حالا که با یاسمین آشتی کردی منم ببخش. من ببخش سلیم مرسی که پدر سوخته. تو اینجا چی کار بکنی؟ اینجا دست از سر من برد نمیداری؟ از آن میگم زلدادم یا تیکتی کردی؟ حسن من رفیق تو هستم. حسن باور کن نفهمیدم زیبایی اون منو گول زد. باور کن اون گولم زد. غلط کردم. زیبایی اون گولم زد. چه گنده مک تو بسه؟ حسن اونو ببرد اینجا اومدی کس و طلب بخشش بکنه هر روز دلم. ای پدر سوخته ها ای نامهربونا کشتون با آوا علی بپنه. حالا تو خوشلی حق داری اما این سلیم پدر سوخته این کلوب باید مجازات بشه. جالا برو تو صندوق پدر سوخته. ای ندیم خریفه اون تو خفه میشم. بذار بیام بیرون بعد از این پلام تو همون تو باش. من مخوام خلوت کنم. همون طور که دل من سوزوندی منم مخوام بکزونم. تو بغلم قرونوی لبای آب نباشی برم الهی جونی حسن. آخه نخون حسن درمون نده. شقایق باب دولت جعفر برمکی. خدایگان مقتدر شیر بیشه خلافت شهسوار میدان اصالت خداوند بغداد خلیفه هارون الرشید. بزرگ دیوان عالی عدالت را افتتاح می نماییم. دهان‌ها بسته گوش‌ها باز. در کتاب آیین کشورداری خواندم که درخت توتعه را بیدرنگ باید ریشه‌کن زیرا تخم آن به زودی در همه جا پراکنده می شود. چیکار کنی؟ آیا در میان گدایان شورشگر کسی هست که وجود توطئه علیه مقام خلافت را انکار کند؟ خیر مولای من. مسرور. بله یا امیر. 10 روز تمام آنها را به چارمیخ میکشی و زجر و شکنجه میدهی. طاعت. سپس همه را با تیغ مرگزای خود آشنا می سازید. اطاعت یا امیر. سردسته گدایان را بیاورید. نکنید مخار رئیس گداها را قیمه قیمه بکنه. سلام علیکم. سلام بر میزبان دوشین. سلام ای مرد بصری. رفیق تاجر تو را در لباس خلافت می‌بینم.
ترقی تو را از دیشب تا به حال تبریک میگویم حسن. کاش این مرد بسری تا شناخته بودم. اجازه بدهید زبانش را تقدیم کنم. تأمل کنید حرف بزند. بالاخره کسی پیدا شد که تملق مرا نمیگوید. بگذارید در چشمان او برق کینه را به خوبی مشاهده بکنم. تو آدم سنگ دلی هستی. حالا که در دست تو اسیرم، مرا بکش ولی به دوستان من کاری نداشته باش. بابا دست خوش، حق پدر و مادرش رو بیامرزد. معلومه است که هنوز وجدانش وجود نگرفته. هم قبل از مرگ بگویی آن زن بیمانند را که غلامان من از آغوشت بیرون کشیدند فراموش نکرده ای؟ لعنت بر تو! چطور میتونم اونو از یاد ببرم؟ مگه از تو نخواستم که اونو فراموش کنی؟ چطور مرد آداب دانی آن زیبایی را فراموش میکنه؟ پروانه را بیاوری. یا خلیفه! اون لحنه گفتارت نسبت به ما تغییر کرد رفی. من برای این گستاخی کردم که هرچی زودتر منو بکشی شاید مرگ اونو از خاطرم ببره. خدایا کورم کن. چرا؟ مگر او را دوست نداری؟ مگر دیدار محبوب برای عاشق به منزله چشمه آب زلال نیست؟ چرا اما تو این مرد بسری اونو در آغوش کشیدی؟ تو این را میدانستی؟ تو این را میدانستی و باز میخواستی به خاطر چشمهای او بغداد را زیر رو کنی؟ اگر خیال میکنی من تمام میوه های باغ خود را چشیدم. تو را با اینت قسم میدم مرد، حقیقت را از من پنهان نکن. مگر من فرد کنیزانم را میشناسم. قدر میدانم تا این لحظه چشمم روی زن بسیار او را خواهم بخشید، اما به شرط آن که آغوش تو فقط برای من باز باشد. دانستی؟ دست به من بزنی خودم رو نابود خواهم کرد. عجب، بس باید میان دو راه یکی را انتخاب کنی. کدام راه؟ حکم تغییر ناپذیر من این است، به تو و رفیق تا غروب فردا مهلت میدم تا با یک دیگر مشورت هر دوی شما زنده بمانی و رفیع بغداد را ترک کند و تو زن عقدی من بشوی. نه غیر ممکنه. غیر این صورت من فقط تا فردا غروب به شما دو نفر فرصت میدهم که آزادانه با هم معاشقه کنید و بدون هیچ قید و بندی از وجود هم بهره‌مند شوید. آن وقت هر دو گروه هر دوی شما را به تیغ خون ریز مسرور خواهم سپرد. دیگر چراغ زندگی ما خاموش خواهد شد. من شریک سرنوشت تو و با آغوش باز منتظر مرگ هستم. محبوبم، چیزی به کشتن ما نمانده است. این آخرین بانگ اذانیه که میشنوی. پس از آن همیشه با هم خواهیم بود. ای خدای بزرگ، در این دنیای تو کسی نیست که برای آزادی ما تلاش بکنه. گناه من قابل بخشش نیست. خلیفه مرا رها نخواهد کرد. الله اکبر. آقای جعفر برمشید. سلام علیکم جعفر خان. سلام علیکم. امر مهمی است. نمیشه درد بگیریم وسط شد دوباره از سر بخونی. واضح تر کار واضح تری است. سلام علیکم.
جناب جعفرخان سلام علیکم. مرد خوشقلب چه میخواهی؟ بیا جلو بیا. چشم نمیخوام قربونت برم، فقط جون دوتا آدمیزاد الان در خطر است، تو داری نماز بخونی، اون دوتا رو چند دقیقه دیگه سرشون رو گوش تا گوش میبرم میندازن جلوی سج. سوگند میخورم همکنون از درگاه خداوند بزرگ میخواستم که برای خلاصی این دو عاشق پاک دل از همه جا بی خبر راه فرجی به من نشان بدهد. راه فرج؟ لا اله الا الله. جناب وزیر تمام ممالک اسلامی زیر نگین توئه، اگه تو بخوای میتونی مثل آب خوردن از زندون نجاتشون بده. آخه قربونت برم این دو نفر هم ولایتی تو هن. شیری پاک خورده وطن تو که فراموش نکرده، یه رکعت نماز دیگه به خونه اون رو صاف رفتن تو بهش. خورشم اگر سرزمین خود را از یاد ببرم. خدا نکنه. اما حسن قدرت من در دستگاه خلافت با آن پای رسیده که باعث وحشت حضرت خلیفه شده. لا لا هم بنابراین فکر نمی کنی اگر مستقیما دخالتی در رهایی آنها بکنم از گزند بداندیشان در امان باشم؟ پس میگی باز چی کار کرد؟ همینطور دستمونو بزنید دستمون تا مسرور چشکابی کلکشونو بکنه؟ بابا گلی به گوشه زمان زبری. آه حسن، نام این جلاد بیره رو جلوی من به زبان نیاورد. چشم نمیارم، اما تکلیف اون دوتا کفتر مظلوم چطور میشه؟ گوش کن حسن، آنچه را که یک لحظه پیش از خداوند طلب میکردم اینک در مقابل ماست. در مقابل ماست؟ کجاست؟ لا اله الا الله. پس چطور من حلال زاده نبینمه؟ بله؟ خود تو هستی حسن. خود من هستم؟ بله؟ آقا از دست من چه کاری ساخته است؟ من یه قنادی ساده ای بدبختی ندید بدیده تازه به دور رو رسیده، چه به این غلط ها. خودت یه کاری بکن قربونت برم، آقا از دست من چه غلطی ساخته؟ خلاصی آن دو دل داده. چطور؟ اگر این انگشتر را به دست کنی تمام درهای ممالک اسلامی به روی تو باز خواهد بود. باز خواهد بود؟ بده تصدقت برن زعفر خان، بر پدری هرچی در وسط لحلت، خدایا هرچی در وسط روی بنده ها باز کن. آمین یارم. اما مواظب باش حسن، اگر انگشتر را از دست بدهی جعفر برمکی وزیر هارون الرشید سر خود را از دست خدا نکنه. چند اطاعت میشه؟ اگه سر شما را از دست بدم این انگشتر را از دست نمیدن زعفر خان. خیلی ممنونتم، تا آمون دارم فراموش او الهی قربونه دارم تصدق دارم سایی شما نکنه من رو بس خود. آه امو یواش نیزد تو بپا. لا اله الا الله. تو چه؟ به فرمان جعفر گرمکی این برمکی برای ملاقات زندونیا اومدم. بیا همه تون گم و گوشه فرمان جعفر وزیر استرین گمشه میبینم، یا لزوتر خلوتش کنیم. همون شما ایسا ها چیستی؟ چطور شد؟ چشه کورتا باکن ببین انگوشتری کیست؟ به فرمانم. هم باکن ببین به فرمانم. یالا به فرمانید یالا. خوش اومده. آه شما هم بری بیرون گمشی زودتر یالا ببینم بری بیرون. هفتار یندیشه بالا نیازه. یالا بپوش بپوش. جعفر دستور میدهم مسرور سر آنها را در مقابل چشمانم از تن جدا کند. آشوبگران و مخالفان دستگاه خلافت باید بدانند که از خشم خلیفه گریزی نیست. مولای من استدعا دارم در قضاوت عجله نفرمایید. یا خلیفه، سزای کسانی که برخلاف مصالح مملکت اقدام کنن مرگ است. اما بس کن، من مستحق مرگم و تا زندم نمیذارم موی از سر تو کم بشه. رفیق من قسم میخورم مرگو هزار بار به زندگی بی تو ترجیح میدم. بذار منو بکشم. نه پروانه، تو بیگناهی. میبینم که دلدادگان ثابت قدمی هستید. خب مرد گستاخ، بگو ببینم در این دم آخر به جز جانت از من چه میخواهی؟ جز مرگ چیزی نمیخوام. مایلم آخرین آرزوی تو را اگرچه برایم گران تمام بشود برآورده کنم. حالا که خلیفه میخوان، آرزو دارم پیش از مرگ به وطنم برم، پدر مادرم رو ببینم و در قبیله خودم با پروانه عروسی کنم. به وطن؟ پدر مادرم آرزو دارن عروسی منو پروانه رو ببینن. اگر سه شبانه روز به من مهلت بدین با پروانه به قبیلم میرم و برمیگردم و سرم در اختیار خلیفه خواهد بود.
خبر؟ چنیدی؟ چه ساده باشم که در قفس را به روی دو کبوتر وحشی بگشایم. آیا به عقل من نخواهند خندید؟ قول میدم که بعد از سه شبانه روز اینجا باشم. قول؟ به قول او اعتماد داشته باشید سرور من. جعفر تو اگر به جای ما بودی چه میکردی؟ او را آزاد میکردم. به چه تضمینی؟ یک زندانی محکوم به مرگ چه تضمینی میتونه داشته باشه؟ قول میدم. همانطور که قول آن بازرگان بصره‌ای برای تو ارزشی نداشت، قول تو پابرهنه هم در پیشگاه ما پشیزی نمیارزد. پس این سینه من و این تیغ جلاد تو فرمان بده تا درماندگی به عکس خودمو نبینم. عقیده تو چیست جعفر؟ یا امین، سر جعفر برمکی در دستگاه با شکوه خلافت این ارزش را دارد؟ سخن کوتاه کن، مقصودت را بگو. مولای من، آنها عاشق هستند و سزاوار احسان خلیفه بزرگ. جعفر، آنها بر نخواهند گشت. اگر بر نگشتن این سر من، و اگر باز گشتن من به پارسی بودن خود مغرور خواهم شد. جعفر، از غرور پارسی تو. چه کنم که تو با وفاترین و صدیقترین فرد دستگاه خلافت هستی. تو را همیشه گرامی داشته این و اکنون هم خواستت را میپذیریم. نگهبان، به فرمانم یا امیر. آنها میتوانند از بغداد خارج بشوند. و تو مسعود، بعد از سه شبانه روز حسابت را با جعفر برمکی تسویه خواهی کرد. الهی قربون ریخت پاشت برم خلیفه جون. خلیفه یزد میبارد. آخ جون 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 جون. جعفر به چه وضعی دوچار شده است؟ به اقبال خلیفه پیش بردم. حالا چه میکنی؟ کیش و مات. خداوند همه چیز را به تو تمام کرده است. خداوند سوگند بارها به تو و فکر تو حسادت کردم. شب به صبح نزدیک می شود. اطمینان دارم با گذشتن شب دیگر مسرور از کشتن تو خرسند خواهد شد. یا خلیفه، او خواهد آمد. اطمینان دارم. از اطمینان بی جای تو جعفر.
خداگاهی که با عشقش چه با ملی در این دیدی که زندان وفادارم شد چو من هر کس که عاشق شد زغم گریان شد چه میگویی؟
آنچه را که حضرت خلیفه بپسندند عالی است. من چر بیرخصه غلط کردم تا یادم هنو تو زندون گده ها هستم ببخشینم این برون برش ننداد بذار نگاش کنم من این تری لحظ ننداد بذار نگاش کنم آروم باش حسن غلط کردم نفهمیدم قربونه تن بدن بلورید بدم من بلور میخوام ببخشیدم غلط کردم این دست خودم نیست به چی میاندیشی جعفر؟ به او که نخواهد آمد؟ یا به سری که به خاطر غرور پارسیت به باد خواهی داد جعفر؟ هیچ کدام یا خلیفه او خواهد آمد روز دیگر خواهیم دید ممنونم دوستان من به قول خودم وفا کردم خدای من چقدر احساس خوشبختی میکنم بیا تو نه پروانه شوق دیدار وطن همه چیزو از یاد من برده من قولمو فراموش کردم عزیزم ما بالاخره به آرزوی خودمون رسیدیم بریم تو چادر همه متوجه ما هستن نه پروانه ما باید برگردیم دیگه فرصتی نداریم باید حرکت کرد چی میگی رفی؟ ما در ایل خودمون هستیم دیگه خلیفه به ما دسترسی نداره من قول سونی که سر منو میزد سر اونم میزنه برای خلیفه جعفر با دیگران فرقی نداره اشتباه میکنی چرا آزادی رو که به این آسونی به دست آوردی میخوای از دست بدی؟ اون چرا که از آزادی من و تو مهمتره قول منه رفی نرو تو رو خدا نرو سعی نکن با حرفات اراده منو سست کنی پروانه من باید برگردم هر جا که تو باهات میام ولی محاله بذارم تو از اینجا بری من مردان ایلو خبر میکنم که مانع رفتنت نه تو این کارو نخواهی کرد مطمئنم من قول دادم پروانه باید برگردم رفی به پایان رسید مایی که در دستگاه خلافت ما هستید و بر آنچه در دیوان داوری گذشت شاهد بودید درباره تضمین جعفر چگونه قضاوت خواهید کرد؟ آیا اعمال شیطانی آن مرد پارسی را به خاطر دارید؟ اطمینان دارم قول خود را فراموش نکرده ای جعفر کجاست آن مرد پارسی که سرت را به خاطر او به ضمانت گذاشتی یا خلیفه او خواهد آمد مرد ساده دل هنوز هم به او که در قبیله خود و دور از دسترس ما به عشق بازی مشغول است اعتماد داری؟ حضرت خلیفه خواهید دید که او به قولش وفادار است کافیست جعفر کافیست مهلت تو به پایان رسید و من بر سر قول خودم ایستادم جعفر برمکی وزیر با تدبیر من با همه قرب و منزلتی که در دستگاه ما داری از تصمیم خود منصرف نخواهم شد مسرور به فرمانم یا امیر سردسته گدایان رفیع
میگویم خدای را که در پیش وزیر با تدبیر تو روسفیدم، سر من و پروانه در اختیار جلاد تو مسرور است. عجیب است، این بار هم تو پیروز شدی جعفر. چیزی از ما بخواد تا با کمال میل انجام بدهیم. یا خلیفه، چه چیز عزیزتر از جان دو دل داده؟ قربونی دهن آقا جعفر گرم برمکی. یا خلیفه، این دو تا کفته رو در راه خدا آزاد کن. حافظ قناد احمق، چه کسی به تو اجازه داده است که در قضاوت ما مداخله کنی؟ لا اله الا الله، قربون خودتون گفته ما ندیم و ملازم و مشاور شما باشه. به من دهانت رو یا به گوگ خرف بس کن. بس کردم. مسرور یا امیر به فرمانم، آنها را به سزای اعمالشان برسان. به فرمانم مولای من. میخواهم برای آخرین بار او را ببوسم. چشمانم اجازه نمیدهند در حضور من عاشقی معشوقش را ببوسد. اگر سخنی داری بگو. رفی، با تو خداحافظی میکنم. ما ناکام خواهیم مرد. پروانه، من محکوم به مرگ هستم. تو خودت را شریک گناه من نکن. بگذار با آزاد شدن تو خوشحال بمیرم. آغوش باز شریک سرنوشت تو هستم. افسوس، فرصتی نیست تا پایداری تو را تحسین کنم. یا خلیفه، اجازه میخواهم به امر تو سر آنها را از تن جدا کنم. ما در انتظار مرگ هستیم و به دنیای شما پشت کرده ایم. هرچه زودتر کار خود را تمام کن. ما مرگ را با آغوش باز استقبال میکنیم. وداع کنید عاشقان بطاله. دست گفتار مسرور. واقعا اعجاب آور است جعفر. آیا تا این حد یک دیگر را دوست می دارند؟ یا امیر، عشق در همه حال مقدس است. تنها عشق می تواند گناه را بپوشاند. خلیفه بزرگ قادر مطلقند. پروردگارا چه کنم؟ نفس میگوید بکش، رحم میگوید ببخش. ببخشین دا قربان، رحم درست میگوید، نفس که عقلش نمیرسه. رفی، تو همان کسی هستی که میخواستی بغداد و خانه مرا به آتش بکشی، اما من به حکم پروردگار و عشق مقدسی که داری و شفاعت وزیر با تدبیرم جعفر برمکی که در همه حال او را عزیز می شماریم، شما دو دل داده را عفو می کنیم. بلافون نیم جوز، بلافون بچ بده ببین چه شل کن سب کن در ورده است. خودش هم نمی دونه چی کار می کنه. ما رو ببین که ندیم و مشاوره کی شده ایم. لازمه خلافت بخشیدن و خشم گرفتن است. تو خیال میکنی هنوز در دکان شیرینی فروشی هستی؟ و تو حسن قنات، باید با اولین قافله با این دو نفر بغداد را ترک کنی و به سمت آخرین نقطه حکمرانی من سمرقند حرکت نمایی، زیرا نمیخواهم با دشمن خونخوار خود در زیر آسمان بغداد بیاسایم. خدا عمر و عزت خلیفه رو زیاد خوند. ایشالا باد بیاد گرد رو پیشونی نشیند. این دو نفر باعث زحمت شما بودن. من چیکار کردم که باید برم قمر سمرقند؟ دیدار تو هم برای من دردآور است و مرا به یاد این دو نفر و آتش زدن بغداد میاندازد. راست مگویی؟ بنابراین تا
تو هم باید شریک سرنوشت آنها باشی. خدا جلیلت کنه رئیس گدا. حضرت خلیفت الخلفا، ایشالله آب بریزی رو قنزم کنی که راحتم کردی تو میمیری. اصلا من از اول این کاره نبودم. حالام خیلی خوشحالم که با این دوتا عاشق و معشوق و بلا گرفته هم زفرم. میرم تمرقند و دولتیه سر و سیبیلیت یه قنادی دو نفس با میکنم و به جای راحت الحلقوم قم میریزم و کام سمرقندی ها رو شیرین میکنم. قربون و حیمتت برم. لا لا وفق باشی مرد ساده دل خوشقلب. سلامت باشید. پروردگارا تو را ستایش میکنم که به نیروی لایزال تو نفس سرکش را در پیشگاه عدالت قربانی کردم. جعفر برمکی به سلامت باد. سپاسگزارم. رفی، باید عجله کنی. کاروان سمرقند صبح صادق از بغداد حرکت کرده. به اقبال بلند جعفر برمکی به کاروان خواهم رسید. و هموطنانم بگو صبور باشن. اطمینان دارم موفقیت از آن ماست. دلم از شوق وطن میتپه رفی. سرزمین پارس به وجود جعفر برمکی افتخار میکنه. منو ببخشید که شما رو به یاد وطن انداختم. خدا نگهدار پسرم. خدا نگهدار. امید دیدار.